خونسو خدای ماه مصریه که نامش به معنای مسافره و اشاره داره به سفر ماه که مصری‌ها بهش یاه میگفتن در آسمان شب. وقتی خونسو باعث درخشش هلال ماه میشد، زنان باردار میشدن، گاوها بارور میشدن و بینی و گلو پر از هوای تازه میشد. خونسو نامی مصریه که به دو معنیه: جفت پادشاهان و عقب و جلو بردن ماه. از همین جهت هم خدایی بسیار مهم در باور مصری‌ها بوده. خونسو فرزند آمون خداوندگار مصر باستانه و چون فراعنه خودشونو فرزند آمون یا رع میدونستن، بنابراین خونسو به نوعی برادر فراعنه به شمار میرفت و جایگاهش در بین خدایان بسیار رفیع میشد. شکل ظاهری خونسو دو فرم داشته: با سر شاهین و با سر انسان. ظهور او با سر انسان نماد جوانی بود و همیشه با سری در حالتی که با یک دسته موی کوچیک در دو طرفش داشت ظاهر می شده. جوانای مصری هم به تبعیت از خونسو برای ورود به بزرگسالی باید سر خودشونو به شکل او در می آوردن. به طور کلی خونسو با شفا پیوندی اسطوره‌ای داره و افسانه‌های گوناگونی درباره شفادهندگیش هست. مثلا پادشاه بطلمیوس چهارم پس از بهبودی از بیماری خودشو محبوب خونسو نامید که از اعلی حضرت محافظت میکنه و ارواح شیطانی رو ازش دور میکنه. رابطه بین خونسو و شفا عمیقاً ریشه در این باور داشت که مراحل تکامل شکلی ماه دارای قدرت‌های عرفانی مرتبط با جوانسازی و بازسازی. در یک اسطوره کهن اومده که یک کشیش به نام نبت در معبد مقدس خونسو در تبس خدمت می‌کرده، در دوره‌ای که یک اپیدمی ویرانگر شهر رو فرا گرفته بوده و مردم رو نابود می‌کرده. نبت با مشاهده رنج مردمش برای راهنمایی و کمک به درگاه خدای ماه دعایی پرشور کرد و با التماس از خونسو خواهش کرد که مردمش رو شفا بده. خونسو که تحت تأثیر شور و خلوص نبت قرار گرفته بود، شبانه به خوابش اومد و از وجود یک گل کمیاب آسمانی به نام شکوفه ماه خبر داد که فقط در نور ماه کامل میشکفت و دارای خواص درمانی جادویی بود. اون بود که میتونست اپیدمی رو درمان کنه. نبت با هدایت الهی به سفری دلهره آور رفت در دل نخلستان‌های مقدس در اعماق دره‌های ماه. او موفق شد با هدایت مراحل تکامل ماه در میان نخلستان‌های مسحور کننده راهش رو پیدا کنه و سرانجام شکوفه ماه رو که در تابش کامل قرص ماه شکفته بود کشف کنه. نبت با دقت فراوان شکوفه ها رو جمع آوری کرد. ازش اکسیری عرفانی ساخت که توسط خونسو لمس شده بود تا شفا بخش بشه. وقتی نبت اکسیر رو بین مبتلایان توزیع کرد، بهبودی معجزه آسایی رخ داد و بیماری همهگیر در شهر کنترل شد. در یک اسطوره منقول دیگه اومده که فرعون به کشور نهرن که به نظر در غرب سوریه امروزی در نزدیکی رود فرات بوده سفر کرده بود. شاهزاده بختن برای ادای احترام به او تقدیم هدایا خدمتش رسید و دختر بزرگ خودشو که بسیار زیبا بود به همسری فرعون پیشنهاد کرد. فرعون پذیرفت، او رو به مصر برد و به عنوان همسر سلطنتی خودش منصوبش کرد و نامش رو رعنفرو به معنی زیبایی‌های رع گذاشت. مدتی بعد در سال 15 پادشاهی شاهزاده بختن از تبس دیدن کرد و به فرعون گفت که خواهر کوچکتر ملکه به شدت بیماره و از فرعون درخواست کرد که یکی از پزشکانش رو به بختن بفرسته. فرعون فوراً همه دانشوران دربار خودش رو احضار کرد و از اونا خواست که یک پزشک ماهر رو برای سفر به بختن و شفای خواهر جوان ملکه انتخاب کنند. کاتب سلطنتی تهوتی امبب انتخاب شد و برای معاینه دختر بیچاره به راه افتاد. اما وقتی اونو معاینه کرد متوجه شد که بیماری او کار یک روح شیطانیه که نمیتونه جنگیریش کنه. پس شاهزاده بختن از فرعون خواست تا خدایی رو برای مبارزه با شیطان بفرسته. وقتی فرعون این پیامو شنید مستقیما به معبد خونسو رفت و به خدا گفت: پروردگارا، من بار دیگر به حضور تو آمدم تا از طرف دختر شاهزاده بختن
از تو درخواست کمک کنم. خونسو مجسمش رو با قدرت الهیش آغشت و به بالین دختر فرستاد و پس از یک سفر 17 ماهه خدا با شیطان روبرو شد و بلافاصله او را از بدن دختر راند و دختر شفا پیدا کرد. سپس شیطان با خونسو صحبت کرد و قدرتش رو شناخت و طلب بخشش کرد. همونطور که گفتم نام خونسو به معنی مسافره. به عنوان خدای نور در شب، خونسو برای محافظت در برابر حیوانات وحشی و کمک به شفا فراخوانده میشد. بذارین درباره سفر ماه در آسمان شب یه اسطوره جذاب دیگه بهتون بگم. درباره خونسو و شاه دخت بختن که در اون قلمرو فانی آدم‌ها با قلمرو خدایان در هم آمیخت و پیوند پایدار بین خدایان و بشریت رو برقرار کرد. شاه دخت بختن که قبلا ازش نام بردیم با وجود شکوه مسحور کننده‌ای که داشت، غم و اندوهی درونی اونو اذیت می‌کرد، چون آرزوی چیزی فراتر از ثروت مادی زندگی سلطنتی و زیبایی مسحور کنندش داشت. در یک شب سرنوشت ساز در زیر درخشش ماه کامل چیزی به دل شاه دخت افتاد و اونو به سمت باغ‌های مقدس بختن کشوند و مجسمه مسحور کننده خونسو که به بختن فرستاده و اونجا موندگار شده بود. شاه دخت جلوش ایستاد و به ناگاه حس ارتباطی عمیق با خدای ماه در وجودش پیچید، طوری که خدای ماه به وضوح آتش و اشتیاق قلبی او رو حس کرد. خونسو که تحت تأثیر قرار گرفته بود، تصمیم گرفت برای گفتگو با شاه دخت به زمین هبوط کنه و بنابراین با درخشش اسیری مهتاب در برابر شاهزاده خانم حیرت زده ظاهر شد. خونسو با شاه دخت شروع به گفتگو کرد و از چرخه ابدی حرکت و تکامل ماه در شب گفت که نمادی بود از ماهیت دائمی و در حال تغییر زندگی. شاه دخت شیفته و مجذوب خرد و نور الهی خونسو شده بود و با او سفری روحانی رو آغاز کرد. اونها با هم اسرار مقدس کیهان رو کاوش کردن و درباره حقایق عمیق پنهان شده در شب مهتابی گفتگوها کردند. وقتی شاه دخت آموزه های خونسو رو پذیرفت، حسی از آرامش درونی رو کشف کرد. پیوند الهی بین این پرنسس فانی و خدای ماه نمادی از رابطه هماهنگ بین قلمرو زمین و آسمان شد.